تلك آیات الکتاب المبین. تاریخ بشریت تا امروز علیرغم این که پیامبران آمدند، کتاب‌های آسمانی آمده است، اولیاء الهی، صلحا، مروجان دین آمدند، ولی در هیچ عصری عدالت، انسانیت، صداقت، پاکی و درستی تحقق پیدا نکرده. این روز با سعادت، این روز مبارک بر همه شما انشاءالله مهنا و مبارک باشه. خوش آمدید به خانه فرهنگ. مشرب ناب است و عشق سرمستی است، نشاط وصل تو شد نشه خمارترین. منم که قطره بی ارزشم تو اقیانوس، منم که قطره بی ارزشم تو اقیانوس، تویی توانگر و دانا، منم ندارترین. هزار شکر خدا را که در ملال کویر درخت یاد تو بوده است سایه‌دارترین. مانند خورشید در پشت ابری، هم با شهامت هم کوه صبری، هم پاک و زیبا هم مهربانی، یعنی امام و صاحب زمانی. هر روز و هر شب در یاد مایی، هم با محبت هم با دعایی. آن چهرت را می‌دیدم ای کاش، مهدی یعقوبم در قلبم.